چمدون عجیب و غریب با این استایل یه مقدار FBI'ش داخلش یه ماساژور. ماساژ یه فعالیت کلا عجیبه. هم وقتی که خسته باشی ممکنه که نیاز به ماساژ داشته باشی، هم وقتی دپرس و ناراحتی ممکنه که این ماساژ ریلکسی یه مقدار حالتو بهتر بکنه. اگه ورزشکار حرفه‌ای هستی و ممکنه که عضلات گرفته باشه، گاهی وقتا یه ماساژ میتونه درد و مشکل اون عضله رو بهتر بکنه یا کمک کنه که زودتر خوب بشه. از قدیم الایام این داستان تو زندگی همه آدما بوده. ماساژورای قدیمی اسمشون بوده دلاک. تو همون مشت و مال میدادن، یه مقدارم همچین خشن و مردونه مشت و مال میدادن که حالت جا بیاد. مقدمه رو دیگه بیشتر از این طولانیش نکنیم، بریم سراغ ماساژوری که امروز میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم. این گجت های ماساژور انواع مختلفی دارن، از صندلی ماساژ گرفته تا گجت هایی که مخصوص زانو، کف پا، شونه و قسمت های مختلفن. یکی از رایج ترینشون ماساژور تفنگیه. چرا رایج ترین؟ چون تقریبا با ماساژور تفنگی همه قسمت های بدن رو شما میتونی ماساژ بدی، اما با ماساژوری که مخصوص کف پاه یا مخصوص زانو شما دیگه سایر قسمت ها رو نمیتونی ماساژ بدی. پس یکی از دلایلی که ماساژورهای تفنگی خیلی محبوب و پرفروشن اینه که با عوض کردن سریشون برای قسمت‌های مختلف بدن مناسب میشن و اینطوری تو میتونی از دستت، پات، پشتت، رون و هر قسمت دیگه‌ای که بگی استفاده بکنی و لذت تجربه ماساژ رو داشته باشی. گفتم سریای مختلف، منظورم این مدل سریایی که شکلای متفاوتی داره و به خاطر نوع شکلشون نیرو رو پخش میکنن و بر اساس شکلشون در واقع توزیع میکنن و به بدن تو وارد میکنن. یه همچین سری شاید برای عضلات بزرگ مثلا بازو یا رون مناسب باشه. یه همچین سری شاید برای شکل دادن به عضلات کوچیک‌تر مناسب باشه، یا یه همچین سری دوگانه‌ای دوتایی شاید برای کف دست یا یه جاهایی مثل کف دست مناسب باشه. این هم یک کم سلیقه شماست که کدومو بیشتر میپسندی و با کدوم لذت بیشتری داری. همین که بستگی داره که خب برای کدوم قسمت بدن داری استفاده میکنی. حالا ماساژورهای تفنگی معمولاً 2 یا 3 سری، بعضیاشون 4 یا 5 سری مختلف داخل جعبهشون هست. اگه میخوای ماساژور تفنگی بخری، پس اولین نکته که باید دقت بکنی اینه که چند تا سری مختلف داره. برای اونایی که با ماساژور تفنگی آشنا نیستن و اصلا نمیدونن چطور کار میکنه، بذارید که من اول اینو روشن بکنم. همینطوری که میبینید با جلو عقب شدن این محوری که داره و در واقع جلو عقب شدن این سری ضربه وارد میکنه و شما میتونید روی دست یا روی هر قسمتی از بدن که میخواید نگه دارید و عمل ماساژ به این شکل انجام میشه. این هم سرعتش رو بیشتر میکنه، هم مقدار جلو عقب شدن این شاسیه رو بیشتر میکنه. حالا پس دومین موردی که شما موقع خریدن این ماساژور باید بهش دقت بکنید اینه که چند حالت قدرت داره و اینکه اگر امکانش رو دارید تست بکنید، ببینید که شدت قدرتی که داره برای شما کافی هست، جذاب هست یا نه. هرچی موتور قوی تر باشه بدونید که دوامش هم بهتر و بیشتره. اگه موتور ضعیف باشه احتمال خراب شدنش هم طبیعتاً زودتره. پس سعی کنید همیشه ماساژورایی بگیرید که قدرت موتورشون یا همون قدرت حرکتشون در واقع زیاده. نکته مهم بعدی که باید خیلی بهش دقت بکنید اینه که ماساژور تفنگی که دارید تهیه میکنید چه ابعاد و اندازه‌ای داره. یه دست میتونید نگهش دارید یا نه. ابعادش برای اینکه حالا توی دستتون بخواید ماساژ رو انجام بدید اذیت کننده نباشه و مطمئنا خانم ها به این نکته باید بیشتر دقت بکنن، به خاطر اینکه اگه ماساژور بزرگ یا سنگین باشه خیلی شاید اذیت کننده بشه. اینطوری نیاز به یه نفر دیگه دارید که با این ماساژور بیاد برای شما ماساژ رو انجام بده. اما اگه خوش سایز و در واقع سبک باشه حتی خودتون میتونید طولانی مدت خودتون رو ماساژ بدید. راجع به وزنش صحبت کردم. وزنش خیلی اهمیت داره. وقتی این داره حرکت میکنه خود اینم در حال لرزشه و این لرزش بعد از 1-2 دقیقه برای شما کاملا خسته کننده میشه.
اون قسمتی که جذاب و لذت بخشه اون ناحیه‌ای که در حال ماساژ گرفتنه. اما اینکه دستتون داره اینطوری میلرزه اصلا نه جذابه نه جالبه. پس اگه سنگین باشه مطمئنا خسته میشید و میذاریدش کنار. الان این ماساژور به نظر من کمی بزرگ و وزنش هم کمی سنگینه. حدود 620 گرمه که شما حساب کنید بیشتر از نیم کیلو با لرزش شدیدم قرار تو دستتون نگه دارید و واسه همین یک کمی به نظرم جمع و جورتر و سبکتر از این شاید راحت تر باشه استفادهش. البته اینجا یه دونه نکته باید بگم که هرچی ماساژور موتور قوی تری داره و هرچی در واقع حرفه‌ای تره بزرگتر و سنگین تره. ماساژورایی که خیلی جیبی و کوچیک و جمع و جورن معمولا ضعیفن و خیلی قدرتی ندارن، ولی به نظر من شما باید یه توازنی بین وزن و حرفه‌ای بودن و موتور قوی و سایزش ایجاد کنید. همینطوری صرفاً به واسطه اینکه قویه نرید یه چیز بخرید انقدر بعد اصلا نمیتونید استفاده کنید. بعضی مدل ها هستن که سیم بهشون وصله و خب یکم دست و پا گیرن، طبیعتاً همه چی وایرلس و بدون سیم جذاب‌تره. این مدلی هم که خب باتری توش باشه راحت‌تر میتونید استفاده کنید با اینکه وزن باتری بهش اضافه میشه. نکته هست اینه که این مثلا باتری ضعیفی داره از نظر شارژ شدن، 4 ساعت طول میکشه فول شارژ بشه. چه خبره مگه جنگه؟ بعد از اون ورم بسته به ویژگی‌های مختلف و سرعت‌های مختلفی که ازش میگیرید زمان شارژش خیلی متغیره، خودش اصلا اعلام نمیکنه، ولی تقریبا از 1 ساعت شما میتونید حساب کنید توی استفاده سنگین تا 3-4 ساعت توی استفاده کم و با لول قدرتی در واقع حداقل. معمولا ماساژورها یه نکته امنیتی خودشون دارن که به صورت اتوماتیک بعد چند دقیقه قطع میکنن و دوباره شما باید روشنش بکنید. حساب کنید این 3-4 ساعت باتریش میتونه که ماساژ رو انجام بده، بعد یه نفر بیاد اینو روشن کنه 3 ساعت مدام ماساژ بگیره، خب موتورش میترکه. واسه همین یه محدودیت 15 دقیقه 10 دقیقه معمولا روشون ست میشه که بعد از اون تایم قطع میشه و مثلا 1 دقیقه شما نمیتونید روشنش بکنید تا موتور خنک بشه، همه چی استیبل بشه و دوباره شما میتونید بعد از اون تایم روشنش بکنید. حالا اگه این تایمر خودتون کوتاه‌تر بکنید و رعایت بکنید عمر دستگاهتون بیشتر میشه. اومد و این 20 دقیقه مثلا تایم داشت که شما میتونستید ماساژ بدید، شما بکنیش 2 تا 10 دقیقه، 1 دقیقه هم وسطش استراحت بده تا اینطوری بهتر از گجتت استفاده کنید. حالا ماساژورهای تفنگی بعضشون قابلیت‌ها و ویژگی‌های خاصی دارن. مثلا بعضی ماساژورها حالت‌های ضربه‌ای متفاوتی دارن و در واقع نوع ضربه زدنشون متفاوت میشه تو لول‌های مختلف. بعضی سرعت‌ها خیلی مختلفی دارن، مثل اینکه بهتون گفتم 3 تا لول سرعت داره. مثلا توی ماکسیمم سرعت 3200 بار در دقیقه این جلو عقب میشه و ضربه در واقع وارد میشه به اون ناحیه‌ای که شما دارید ماساژ میدید. یادتونه اول ویدیو گفتم که ماساژ برای چند تا چیز خوبه، مثلا برای ریلکس کردن خوبه، برای حتی تراپی هم خوبه، از اون برای گرفتگی و درد عضلات هم خوبه. خب همه اینا با ضربه زدنه اوکی میشه یا حل میشه یا اینکه نه ویژگی دیگه ای نیاز داریم. گاهی وقتا تغییر دما یا گرم و سرد کردن اون ناحیه مورد ماساژ خیلی کمک میکنه که اتفاقات بهتری بیفته برای گرفتگی عضلات یا اسپاسم عضلات، از اون برای بالا بردن فشار خون یا گردش خون در واقع تو اون ناحیه‌ای که داره ماساژ انجام میشه و چیزای دیگه‌ای که حالا من چون اطلاعات فیزیولوژی خیلی دقیق ندارم جزئیاتش رو نمیخوام توضیح بدم. فقط مسئله اینه که پس گرم کردن و سرد کردن کنار ماساژ دادن میتونه که نتیجه ماساژ رو کاملا متفاوت کنه. یکی از ویژگی‌های متفاوت این ماساژوری که اینجاست اینه که از 5 تا سریش یکیش منحصر به فرده. اونی که سر نقره‌ای به این شکل داره و خیلی رسانه‌های خوبیه برای اینه که بتونه حرارت و سرما رو در واقع انتقال بده. این ماساژور هم میتونه که گرم کنه اون ناحیه ماساژ رو، هم میتونه سرد کنه. بذارید من روشنش بکنم. الان که نور اینجا قرمز رنگه در حال داغ شدنه و این سطحی که توی این قسمت قرار گرفته کاملا من حرارت رو میتونم احساس بکنم. اینجا 3 تا لول مختلف هم داره که میتونیم زیادش کنیم و خیلی سریعتر داغ بشه و دمای بیشتری هم داشته باشه. حد اکثر دمایی که تو این حالت داره 45 درجه است و 15 دقیقه هم اتوماتیک این دما رو حفظ میکنه، بعدش قطع میشه و دوباره شما اگه نیاز داشتید باید روشنش بکنید. آپشن سرد کردن هم این ماساژور داره. با زدن این دکمه نور آبی روشن میشه، فن شروع به حرکت میکنه و این قسمت رویی و سطحی شروع به خنک شدن میشه. حداقل دمایی که میتونه تو این حالت داشته باشه
10 درجه سانتیگراده که دمای کاملا خنکیه و شما اگه توی اسپاسم عضلانی باشید خیلی میتونه کمکتون بکنه. 3 تا لول مختلف داره، بین اونا میتونید انتخاب کنید و بازم بعد از 15 دقیقه اتوماتیک قطع میشه و اگه نیاز داشتید دوباره باید دکمه رو بزنید تا خنک شدن شروع بشه. حالا که این خنک شد، من میخوام که الان تو این حالت ماساژ رو انجام بدم. میتونیم همزمان هم ماساژ فیزیکی داشته باشیم، هم خنک کردن ناحیه مورد نظر اینطوری و واقعا الان حس متفاوتی داره و جذابه. ماساژ خنکش مخصوصا مورد علاقه منه. فکر میکنم که اگر تجربه کنید احتمال داره که حتما معتاد به این ماساژورهای تفنگی بشید. رایج ترین اتفاق یا مشکلی که برای ماساژورها اتفاق میفته اینه که یا این قسمتی که اتصال به این سریع هست میشکنه یا قسمتی که متصل به اون موتور داخلی بعد از یه مدت کار کردن میشکنه. راه حل اینه که به برندش دقت کنید، به کیفیت ساخت و متریال دقت بکنید و ترجیحاً اگر امکانش هست حتما با گارانتی تهیه بکنید، چون یه وسیله‌ایه که اگر برندش رو نشناسید نمیشه فهمید که بعد 1 ماه 2 ماه ممکنه خراب بشه نشه و اگه خراب بشه خیلی هم چیز تعمیری نیست. اون کیفیت در واقع اون اتصالات اهمیت زیادی داره. پس به این قضیه هم دقت کنید. رسیدیم به جمع‌بندی هیلاتلی راجع به ماساژورها و به ویژه ماساژور تفنگی. سعی کردم چیزایی که به نظرم میرسه موقع خرید باید دقت کنید و خیلی خلاصه بهتون بگم. وزنش، ابعادش از مهمترین چیزایی بود که باید دقت کنید، مخصوصا خانم‌هایی که دوست دارن ماساژور تفنگی بگیرن. دومین مسئله راجع به باتری، قدرت موتور و سومی راجع به ویژگی‌های اضافی مثل گرم کن یا سرد کن داشتن. مجموع این پکیج رو در کنار قیمت کنار همدیگه باید قرار بدید و ببینید اون ماساژور تفنگی ارزش خرید داره یا نه. ولی فکر می‌کنم تو این روزا که هممون شاید کارایی داریم که خیلی تایم طولانی نشستیم یا ایستادیم و خیلیامون هم ورزش نمی‌کنیم، در کل همچین گجتی حس و حال خوبی داره و اگه عادت کنیم به استفاده ازش هم برای حس و حالمون خوبه هم برای بدنمون خوبه. یعنی از اون دسته گجتاییه که شاید برای سلامتیمون هم مفید باشه. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و به دردتون خورده باشه و جزو هیلاتلیایی باشید که همیشه خودتون ورزش هم میکنید.